خشکسالی ها شروع شد و آب چاهاشور کشاورزی از رونق افتاد و 120 خانواده از روستای دهمرد راهی شهرها شدند. اصلا این روستا همه رازن اینه هم که الان منن نمیتونن برن. آقای کرهنگانی یکی از اهالی روستای دهمرد است که به جای رفتن مقاومت در برابر مشکلات را انتخاب کرد. طبیعت روستا و خانه روستاییش سرمایه شد تا با آن طرحی نو در اندازد. کل بنایی که اینجا شما میبینید مرمت شده، از دل کوهای اطراف و طبیعت اینجا کل مساله را آوردیم ساختیم که شده اقامتگاه بومگردی. این اقامتگاه امکان تجربه زندگی روستایی و استفاده از طبیعت بکر دهمرد را در اختیار گردشگران قرار داده. از غذاهای سنتی اینجا، آب و هوای خیلی خوب و منطقه که داشت آبشاری که بود رفتیم بازدید کردیم، واقعا خیلی لذت بردم. حالا پس از گذشت 2 سال از ساخت این اقامتگاه، نه تنها سالانه 500 گردشگر داخلی که 200 گردشگر خارجی نیز از سراسر دنیا راهی این روستا می شوند. اینجا برام خیلی جالبه، با سنت‌های مردم آشنا شدم و این لباسی که پوشیدم خیلی زیباست. حالا اقامتگاه بومگردی دهمرد علاوه بر رونق دادن به زندگی خانواده کرهنگانی، باعث شده چرخ زندگی روستاییان دیگر هم بچرخد. این لباسی که دوخت میکنن گردشگری خارجی میان اینجا، هم میخرن این لباس رو از من، هم برای عکس گرفتن میپوشن عکس میگیرن. از این نمونای کوچیک میبافیم بعد بهشون هم میفروشیم. آوازه دهمرد باعث شده بسیاری از خانواده هایی که به شهر مهاجرت کرده بودند به روستا بازگردند و باز هم زندگی در آن جاری شود. روستای دهمرد در 30 کیلومتری بخش آباده تشک شهرستان نیریز است. روستایی که میتونه الگوی بسیار خوبی برای 46 روستای هدف گردشگری فارس و حتی دیگر روستاهای ایران